So we're in the city of Ancient Corinth. ما امروز در شهر باستانی قرنتس هستیم در واقع. Many are familiar with the book of 1st and 2nd Corinthians in Scripture. اکثر شما در کتاب مقدس با کتاب اول قرنتیان و دوم قرنتیان آشنا هستید. Hello, thank you for joining us. درود بر شما و سلام. متشکرم که امروز هم با ما هستید در سفر. We're in the city of Ancient Corinth right here in Greece. امروز با هم به شهر قرنتس اومدیم در کشور یونان در واقع. And we're gaining some insight into the letters of 1st and 2nd Corinthians and also into the Greek culture that all of that was written in.
و همچنین راجع به نامه اول دوم قرنتیان صحبت خواهیم کرد و همچنین در یونان باستان که اون زمان چجوری بوده و شهر قرنتس چه مکان و موقعیتایی داشته. And every time you read 1st and 2nd Corinthians, you think, man, this is really extreme. The circumstances are extreme and you may wonder why that is. و شاید که وقتی شما نامه اول و دوم قرنتیان رو میخونید واقعا ترسناکه و پر از مشکلات است و بگید چرا این اتفاق افتاده. It seems like they're always dealing with some kind of a problem. و همیشه جالبه که به طور مرتب مشکلات و موضوعاتی بنا میشه که انگار که همیشه با مشکل دست و پنجه نرم می‌کردن. And that's because Corinth was a very extreme place. واقعا هم قرنتس جای وحشتناکی بود. It was literally a crossroads of the known world at the time. و مربوط به یک راهی بود برای تمام دنیا که می اومدن اینجا در واقع به جهان همه جا راه داشت. And so this mountain right behind us is Acro-Corinth, meaning a high fortified height. قلعه‌ای که در پشت سر ما می‌بینیم معروف به قلعه قرنتس، قلعه‌ای که در مکان بالا در واقع قرار گرفته. The city of Ancient Corinth lies down below this. و خود شهر قرنتس در واقع این قلعه‌ای کنارش هست و خود شهر قرنتس در پایین‌تر از اینجا قرار داره که میتونیم بردارمون از اونجا گرفت و نگاه کردیم با هم. And so from this very point it controls two bodies of water, the Gulf of Corinth and the Saronic Gulf on the other side. و توی قرنتس در واقع هر دو طرفش ما میتونیم دریا و خلیج رو ببینیم، خلیجی که اینجا وجود داره خلیج قرنتس معروفه و خلیج دیگری که در پشت این کوه‌ها قرار داره. So Corinth was a center not only of culture but of wealth and then every kind of pagan religion that you could think of. قرنتس در واقع یه جایی بود که نه فقط از لحاظ فرهنگی بلکه هر نوع بت پرستی و گناهان زیادی در این شهر انجام میشد. And so you had Romans, you had Greeks, you had Jews, you had rich, you had poor. از فرهنگ‌های مختلف، افراد مختلف، از روم، از یونان، از جاهای دیگه ثروتمند، فقیر، همه در این شهر میزیستند. And so it was a very extreme mix of cultures, of backgrounds, religions, the ways of thinking. و همچنین از فرهنگشون، از پیش زمینایی که می اومدن و مذهبای بت پرستی گوناگونی، روش فکر کردنشون برای متفاوت، برای همین هم مشکلات زیادی می‌دیدیم که در قرنتس به وجود اومده بود. But one thing Corinth was known the most for was its not just its idolatry but the debauchery that went on here. نه فقط این که مثلا در قرنتس خب روابط جنسی بود، بلکه فاحشه‌گری و روابط‌های دیگری هم بود، بت‌پرستی‌های مختلف هم بود. And so on this mountain right on the very top was the temple of Aphrodite, the goddess of sex. در بالای اون کوه میتونیم ببینیم که اون خدای در واقع سکس معروف بود، الهه سکس یا کسی که افراد فاحشه اونجا جمع میشن در برابر اون. And part of their pagan worship ritual was to engage with prostitutes in religious events at this temple. و اکثر افرادی که در این شهر می اومدن خب با اون فاحشه‌هایی که تو معبدهای بت پرستی در واقع معبدهای خدایان جنسی در واقع اون بالا با هم روابط جنسی برقرار می‌کردن. So scholars and historians say that there were as many as 1,000 temple prostitutes that stayed here. محققین در یک تحقیقی نشون دادن که بیش از 1000 تا فاحشه و 1000 تا معبد مختلف در اینجا بود که فاحشه‌ها در اونجا رفت آمد داشتن. And so Corinth was literally a center of worldliness and hedonism. واقعا قرنتس یکی از شهرهای پرگناه در دنیا بود که امروز خیلی از شهرهای دیگه در واقع. And so people coming out of that background and coming to Christ and Paul trying to establish a church, there were many problems. و وقتی که خب افراد تو این شهر ایمان می‌آوردن به عیسی مسیح با اون پیش زمینه‌هاشون، با اون فرهنگاشون، خب مسلماً مشکلات. برای همین نامه اول دوم قرنتیان رو می‌بینید که پولس مرتب به اونها سفارش میکنه که در رابطه با این گناه، با این مشکل، البته که مشکلات زیادی پیش میاد وقتی که اینطور باشه. So when Paul says to be transformed by the renewing of your mind, that was a big task in this place. وقتی پولس میگه که به وسیله افکارتون تغییر افکار پیدا کنی و منتقل بشی از اون رفتاری که داری، در واقع این کار بزرگی، وظیفه بزرگی بود. So you had some scripture that you wanted to look at. Yeah.
من میخواستم که یک جایی از کلام خدا رو با هم بخونیم و یکی از موضوعاتی که توی بعدا میتونید اول دوم قرنتیان رو نگاه کنید دوستان عزیز، ولی دوست دارم که با هم یک جا از قرنتیان رو بخونیم و یه چند تا از حرفایی که پولس میزنه در واقع بهش نگاهی بیاندازیم. I will read one of the issue first Corinthians chapter 6 my Okay. پس اول قرنتیان باب 6 رو میخونم از آیات 1 به بعد. میگه هرگاه کسی از شما شکایتی علیه دیگری دارد چگونه جرأت میکند آن را نه نزد مقدسین بلکه به محکمه گناهکاران برد؟ آیا نمیدانید که مقدسین دنیا را داوری خواهند کرد؟ پس شما که قرار است دنیا را داوری کنید چگونه قادر به قضاوت درباره مسائل بس کوچکتر نیستید؟ آیا نمیدانید که ما فرشتگان را داوری خواهیم کرد؟ چه رسد به قضاوت درباره مسائل این زندگی؟ پس چرا به هنگام بروز این گونه اختلاف‌ها میان خود کسانی را به دادرسی می‌گمارید که در کلیسا کسی به حساب نمی‌آیند؟ این را میگویم تا شما را شرمنده سازم. آیا در میان شما شخصی حکیم نیست که بتواند به اختلاف‌های برادران رسیدگی کند؟ و چیزی که داره در واقع پولس میگه در موقع وقتی که خب دو ایماندار امروز هم میبینیم ایماندارا با هم اشکال پیدا میکنن، اون رو بعضی وقتا میکشنن به دادگاه‌های دنیوی و کلام خدا میگه که آیا بین شما کسی نیست که واقعا این کار رو انجام بده؟ آیا کسی نیست که بتونه مشکل شما رو حل کنه؟ یک ایماندار با حکمت که نامه رو که میخونیم بعدش از آیه 12 به بعد راجع به بی‌عفتی با فاحشه‌ها که اینجا میگه همه چیز بر من جایز است اما همه چیز مفید نیست، همه چیز بر من رواست اما نمیگذارم چیزی بر من تسلط یابد. خوراک برای شکم است و شکم برای خوراک و خدا هم این و هم آن را در میان برخواهد داشت. اما بدن برای بی‌عفتی نیست بلکه اون روابط جنسی در واقع بلکه برای خداوند است و خداوند نیز برای بدن و خدا به نیروی خود هم خداوند را برخیزانید و هم ما را برخواهد خیزانید. پس بعدش هم میگه که ما اعضای بدن هستیم و نباید بدن خودمون رو با فاحشه‌ها یکی کنیم، چون وقتی بدن ایماندار با یه فاحشه یکی میشه در واقع اون گناهان فاحشه اون وارد زندگی اون فرد میشه. و این دو تا چیزایی که ما صحبت کردیم خیلی وقتا ما میایم بعضی وقتا روی اول دوم قرنتیان الهیاتمون رو بنا میکنیم و یا نمیدونم مثالهای زیادی میدیم، ولی باید همیشه یادمون باشه که فرهنگ او و چرا پولس تلاش میکنه در جواب بده برای چه مشکلاتی چه چیزی، همه چی رو باید در نظر بگیریم. لطفاً نامه اول دوم قرنتیان رو بخونید و همچنین کتاب اعمال که بیشتر متوجه بشید. You know, many times people will come here and they say, well, this was the temple of Aphrodite, but a verse always comes to my mind when I stand right here, and that's Proverbs chapter 18 and verse 10, where it says that the name of the Lord is a mighty tower to which the righteous run in and are set safely on high. پس همونطور که برادرمون گفت بعضی وقتا انسان وقتی اینجا میاد شاید یاد اون معبد و مشکلات و خدایان جنسی، اون فاحشه‌ای که در اونجا روابط جنسی داشتن، اینا رو یادمون بیاد. ولی برادرم میگه که وقتی من اینجا میام و وقتی نگاه میکنم به اینجا در واقع آیه‌ای رو یادم میاد از کلام خداوند که دوست دارم با شما به اشتراک بذارم. امثال سلیمان باب 18 آیه 10 میگه نام خداوند برج مستحکم است که پارسا به درون آن میدود و در بلندی ایمن میماند. در واقع درسته که خداوند مثل نام خداوند یا خداوند مثل قلعه‌ای که وقتی یک ایماندار یک شخص پارسا در اونجا میره مورد امنیت و محافظت خداوند هست. آمین. Okay. This is ancient Corinth, the city of ancient Corinth. It has had people living here really since for almost 4,000 years before Christ. الان جایی که هستیم در واقع شهر باستانی قرنتس، تو شهرش هستیم و تقریبا مردمی که 3-4 هزار سال قبل از عیسی مسیح زندگی میکردن و تو این شهر بودن. اطراف رو میتونید ببینید آثار باستانی که مونده. One thing that was very unique in this place, again, was the element of the Greek Olympic Games. یه چیز جالبی که اون زمان توی شهر واقعا بود المپیک بود که بعضی حالا میگن تو شهر دیگه بود ولی توی کورنتوس برگزار میشد که می اومدن اینجا ورزش میکردن. And so people would come from the provinces of Asia, they would come from Athens, and they would come from all over to attend these games.
و مردم از آتن، از آسیا، از جای دیگه می اومدن که مثلا تو این المپیک شرکت کنن که انواع ورزش‌های مختلفی بود. And they were known as the Isthmus Games because they occurred on this isthmus peninsula that divides the Greek mainland from the Peloponnese. در واقع بازیایی هست که می اومدن از همه جا برای اینکه بازی رو تماشا کنن به همون شبه جزیره پلوپونیس که بهش میگن، که پلوپونیس در واقع جاییه که کورنتوس هم در اون قرار گرفته و به وسیله اون کانال در واقع سرزمین اصلی یونان رو وصل میکنه به پلوپونیس، کانالی که کانال کورنتوس هست در واقع. And so in Acts 18 we see Paul come here and it would have been about 50 AD. در اعمال رسولان باب 18 ما می‌بینیم که در سال 50 بعد از میلاد مسیح پولس می اومد اینجا. And he lived with a person, a couple named Priscilla and Aquila. و اگه تو اون کتاب مقدس نگاه کنیم، پولس با اکیلا و پرسکیلا به حساب با اونها اون کار چادردوزی رو انجام میدادن. They were here because they had been forced to leave Rome. اینجا بودن به خاطری که خب رومیا گفته بودن که یهودی‌ها باید از روم خارج بشن و اومده بودن اینجا. And by trade they were tent makers. و کارشون هم چادردوزی یا خیمه دوزی بود اینجا. Which also Paul was trained as a tent maker. و پولس هم همینطور کارش خیمه دوزی بود با اونا. And so what was the market for tents in the city of Corinth? حالا چرا تو شهر کورنتوس اومده بودن برای خیمه دوزی و چادر دوزی؟ People would travel here for the games, and it would the games would go several weeks, even months. They would buy or rent a tent and stay in that tent and camp while they attended the games. و دلیلی هم که اونا چادر میدوزیدن به خاطری که مردم میومدن خب وقتی که ورزش ها رو تماشا میکردن برای ماها هفته ها اینجا بودن و برای همین نیاز به چادر و خیمه بود، یک کاری بود که درآمد داشت و اونا هم این کار انجام میدادن. And in the book of 2 Corinthians, Paul makes a reference to that, how we are living in these earthly tents, our earthly bodies. و دوم قرنتیان پولس میگه که ما چطوری تو این بدن دنیویمون در واقع زندگی میکنیم. But that we long for our heavenly dwelling, a dwelling that's not made by hands. ولی اون خیمه آسمانیمون، خیمه زمینیمون میگه اینجوریه، ولی خیمه آسمانیمون خیمه‌ای هست که مثال میزنه که به دست بشر ساخته نشد. Continually you'll see Paul make reference to things that people knew about, things that talked about here in Corinth. معلومه که پولس وقتی اشاره میکنه به این منابع و در این مورد چون میدونه که داره راجع به چی صحبت میکنه. So one of the things that Corinth was known for more than any other thing was a thing called Corinthian bronze. And it was a unique process in metallurgy because it was an alloy. And it was a combining of several different materials into one to make bronze. And so they would combine copper and they would combine silver and some gold and make this bronze alloy. یکی از چیزای بسیار جالبی که راجع به قرنتوس وجود داره، برنز قرنتوس در اون زمان خیلی معروف بوده و از همه جا این میشناختن. از مواد مختلفی این برنز مواد مختلفی رو ترکیب میکردن و این برنز رو میساخت. موادی مثل مس، نقره و طلا رو ترکیب میکردن و برنز به دست میاد. و آلیاژ برنز خیلی استفاده‌های زیاد داشت، برای تزییناتایی مثل آینه ها و خیلی چیزای دیگه استفاده میکردن. Corinthian bronze was known all over the world as one of the finest materials that there was. برنز قرنتوس یا برنز قرنتیان، شهر قرنتیان معروف بود همه جا و دربارش صحبت میکردن. And vessels made out of this Corinthian bronze were really of more value many times than something that was just solid gold or solid silver. و اون ظرفایی که حتی ساخته میشدن با اون برنز، با اون مسی که در قرنتوس اینا بود. And we know that Corinthians bronze was talked about in other places in scripture. و همچنین برنز قرنتیان در کلام خدا هم راجبش صحبت میکنه. In the book of Acts, when Peter and John went in and they found this man that was lame and couldn't walk, and he was sitting at the gate called Beautiful.
و ما میبینیم که توی کلام خدا توی اعمال رسولان شخصی که اونجا دم یک دروازه نشسته به نام دروازه زیبا. And this was the entry gate to the second temple there in Jerusalem. و توی اورشلیم اون یکی از دروازه های شهر اورشلیم بود. And the reason it was called the beautiful gate is that it was made entirely or covered with plates of Corinthian bronze. به خاطری که دروازه زیبا اون دروازه رو نامیدن به خاطری که با اون طلاها با اون برنز و مس از کورنتوس اومده بود اون در رو ساخته بودن در اورشلیم. And this gate was massive. It was about 18 meters wide, almost 60 feet wide. و این در انقدر بزرگ بود چیزی حدود 18 متر در واقع. And so that would have been made here in Corinth and shipped to Jerusalem. اینجا توی کورنتوس اون در رو ساخته بودن و بعد با کشتی برده بودن توی اورشلیم توی اسرائیل. And so in 1 Corinthians 13, Paul is talking about the chapter of love. در اول قرنتیان باب 13 می‌بینید که پولس یک بخشی رو اونجا صحبت می‌کنه راجع به محبت. And it begins in 13:1 when he talks about is that if I can speak in the tongues of men or of angels, but I have not love, I am nothing more than a resounding gong or a clanging cymbal. پس اونجا توی قرنتیان میگه اگه من به زبان‌های آدمیان و فرشتگان سخن بگم ولی محبت نداشته باشم در واقع هیچ هستم و پوچ هستم مثل تبلی تو خالی در واقع. And he uses that reference because a Corinthian bronze cymbal or gong would ring louder and clearer and longer than any other type of cymbal. چون این تبلا تو این چیزایی که ساخته میشد توی قرنتوس صدای خیلی بزرگی داشت از همه چیز. And Paul makes the point that if we can do all of these things but we don't have love, we're nothing more than just a meaningless sound. پولس میگه که ما فقط این صدا رو داشته باشیم و تو خالی باشیم هیچ فایده نداره اگر محبت نداشته باشیم و اشارهش به اون تبلایی بود در اینجا در این شهر ساخته میشد و اون. And in 1 Corinthians 13 he continues and he says if I have the ability to prophesy, if I've got the ability to fathom all mysteries and have all the knowledge in the world, but if I have not love, I'm nothing. Nothing. Yeah. اگر که پولس میگه که من همه چی رو داشته باشم تو دنیا همه رازها رو رمزها رو بدونم ولی اگه محبت نداشته باشم در واقع هیچ هستم. And then he follows that with saying that if I have the faith that can move mountains but I don't have love, I'm nothing. حتی میگه که من این محبت رو داشته باشم حتی بتونم با ایمانی داشته باشم کوه‌ها رو جابجا کنم ولی محبت نداشته باشم واقعا هیچم. And so what is Paul really saying here? What groups is he addressing? Well, there's a huge Greek population here and then there's a huge Jewish population here. در واقع پولس راجع به چی صحبت می‌کنه؟ چون جای دسته گروهی از یهودیا بود، گروهی از یونانیا بود و افراد دیگه همچنین. The Greeks were all about mystery and they were all about knowledge. چون که یونانیا دنبال حکمت بودن، دنبال دانش و رمز روزه و حکمت اون چیزا بودن و یهودیان دنبال معجزه. And if you remember in Acts 17, Paul had just left Athens when he came to Corinth. و می‌بینیم که وقتی توی قرنتیان زمانی است که تازه پولس آتن رو رها کرده و اومده بود به کورنتوس. And he makes note, Luke gives us an insight into what Athens was like in that day. He said the Athenians did nothing but sit around and talk about the latest ideas and the seat of knowledge. و لوقا راجع به این صحبت میکنه که در واقع توی آتن اونا دنبال حکمت بودن و چیزهای جدید در واقع فقط دنبال اونها بودن. And so we had all these Greek philosophers like Socrates and Plato and really Corinth was a center of this idea of philosophy. و واقعا معروف بود اینجا آتن حالا شهر دانشمندان شهر اون فیلسوفان مثل سقراط مثل افلاطون مثل کسای دیگه که فیلسوفان معروفی داشت در واقع. And so he's saying to the Greeks who really worship this knowledge that even if you know everything but you don't have love, it's all nothing. حتی به اونا میگه اگه همه این حکمت‌ها رو داشته باشید اما محبت نداشته باشید پوچ هستی در واقع. And then he says to the Jews who were all about faith, the father Abraham,
و حتی به یهودیان میگه مثل اونایی که با ایمان به ابراهیم پدر ابراهیم رو میخونن. Abraham believed God and it was credited to him as و righteousness. حتی اون میگه که ابراهیم به خدا ایمان آورد و این برای اون پارسایی به شما اومد. And so Paul says to the Jews, even if you have all the faith in the world, even faith that would move that mountain right there, but you don't have love, you're nothing. میتونی اونجا بگیری میگه که اگه ایمانی داشته باشی که حتی اون کوه به اون گندگی هم جابجا کنی، اونجا اون کوهی که اونجا هست ولی محبت نداشته باشی بیفایده است. And then he starts in verse 4 and he talks about everything that love is and love is not. و همچنین ادامه میده که چه چیزی محبته و واقعا چه چیزی محبت نیست. Love is patient, love is kind. محبت صبر داره، محبت مهربانی داره. But it is not boastful, it is not prideful. حسود نیست، کبر و غرور نداره. And so just as he uses these parallels using faith or knowledge or tongues or abilities, but love is always the thing that defines who we are in درباره Christ. زبان‌ها، درباره چیزهای دیگه صحبت می‌کنه، درباره حکمت، همه چیز، اما همیشه باید یادمون باشه که محبت خیلی مهمه واقعا، چون خدا محبت است. And so when we get down to the 12th verse, he says, speaking of what it's going to be like when we live in the presence of Jesus. و حتی توضیح میده، میگه که وقتی ما در حضور خدا قرار بگیریم، در حضور عیسی مسیح، چطوری خواهد بود، چه شکلی خواهد بود. In verse 12 he talks about looking into a mirror and seeing a reflection. در واقع در باب 13 آیه 12 صحبت از یک آینه میکنه که منعکس کنندن که توی موزه وقتی رفتیم اون آینه ها رو دیدیم، چند تا آینه ها بود که ساخته شده بود. Another thing that Corinth was famous for worldwide was its mirrors, and they were made out of this Corinthian bronze. And the alloy process gave it a property that would have it polish where it was just incredibly reflective. و اون زمان حتی توی قرنتس حتی آینه هاشون هم آینه های معروفی بود توی دنیا که بعضیاشو دیدیم، البته الان توی موزه دیدیم که توی دنیا معروف بود و یک منعکس زیبایی داشت، برای همین معروف بود اون آینه ها. And so he uses another iconic Corinthian thing to speak this language to the Corinthians. و اون از همین به حساب زبان قرنتوس یا از اون چیزهایی که در قرنتوس استفاده میکنه که بتونه منظور خودش رو به قرنتیان برسونه. And so he says to the Greeks who think they have all knowledge, panepistemio. میگه برای اون یونان، برای اون افرادی که تمام اون دانش رو دارن، برای اون افرادی که ادعای حکمت میکنه در واقع. And he says to the Jews who think they have all the faith. و برای یهودی‌ها که فکر می‌کنن تمام ایمان مختص به اونهاست و این ایمان بلندترین ایمان رو دارن. He said right now you're like looking in a mirror and you see it dimly, a dim reflection of what this is going to be like. و بعد میگه الان مثل این آینه‌ای که چیزا رو ما الان می‌بینیم در آینه و این منعکسش هست، ولی روزی کامل رو خواهیم دید. But when Christ comes, we will be able to see clearly and to know him even as we're fully known. جزئی الان می‌بینیم ولی وقتی که مسیح اومد ما می‌تونیم کامل اون رو ببینیم. Amen. So this would have been what is known as the bema or the seat of judgment. در واقع این مکانی که داریم مشاهده می‌کنیم الان معروف است به بیما یا اون جایی که برای داوری یا شورایی که تشکیل می‌شد افراد رو می‌آوردن برای داوری اونجا مثلا. So the Roman proconsul was a fellow by the name of Gallio. و اون زمان در اون شورای رومی فردی به نام گالیو اونجا بود. And he would have sat in judgment over civil matters, over civil affairs here. و او و چند تا فریسی‌ها و علمای دیگه هم که کمک می‌کردن اینجا داوری می‌کرد با شورایی که تشکیل می‌شد. And so when Paul in Acts chapter 18 was accosted by the Jews, by the Jewish Christians, they brought him before Gallio to stand judgment. و زمانی هم که ما اگه یادتون باشه پولس رو گرفتن و از حالا کلیسایی که بود بعدا نشونتون میدیم که اونو آوردن و تحویل این شورا و داوری دادن. And Paul was eventually acquitted. You can read about it in Acts chapter 18. در اعمال باب 18 بعدا میتونید نگاه کنید در مورد این داستان. So Paul makes so many references to the Corinthians on elements that happen here, and those Olympic Games are one of those elements.
و همچنین حالا داریم فعلا این حمامای عمومی رو نگاه کنیم، توی صحبت هم کنیم. وقتی که المپیک برگزار میشد، پولس خیلی اشاره ها میکنه به المپیکی که انجام میشد در اینجا. And so Paul always makes these athletic comparisons. همیشه پولس با چیزایی که میدید تو این شهر مقایسه میکرد. مثلا اون دویدنا بود، یادتونه؟ For example, in 1 Corinthians 9:24 through 27, اول قرنتیان باب 9 آیه 24 تا 27 Paul says, "You know that all the runners run in a race, but only one gets the prize." میگه پولس نگاه میکنه به این دوندها، میگه که همه دوندها میدون اما یک نفره که جایزه میگیره در واقع. And he says, "Run to get that prize." و پولس میگه که در واقع دوندگی کن تا بتونی اون رو به دست بیاری، اون جایزه رو به دست بیاری. And that everybody that competes in the games, they go into strict training. و همه اونایی که خب میخواستن این کار انجام بدن در واقع آموزش میگرفتن، یاد میگرفتن دوندگی یعنی چی و چه قوانین رو باید رعایت کنن. But they do it to get a crown that is not going to last very long. Paul says to do it to get a crown that will last forever. پس دوندگی اونا برای جایزه زمینی بود که برای همیشه نمیمون. پولس میگه بدوید تا اون جایزه اصلی رو بگیرید که برای همیشه ماندگار هست. So he says, I don't run like someone who runs aimlessly. I don't fight like a boxer striking the air, but I buffet my body. I strike a blow to my body so that I can be stronger in following Christ. پولس میگه که همینطوری نمیدوم و همچنین مشت نمیزنم به باد هوا، بلکه برای یک نتیجه نهایی و درست که ارزشش داشته باشه این کار انجام میدم. And he even says it in the book of Philippians chapter 3 in verse 10. و در کتاب فیلیپیان باب 3 در واقع میگه که He said, I want to know Christ. I want to know the power of his resurrection, the participation in his suffering. میگه که میخوام مسیح رو بشناسم، اون قدرت رستاخیز او. And so that I can attain this resurrection from the dead. که بتونم این نیروی رستاخیز رو بشناسم از مردگان. Said, but this one thing I do, forgetting what is behind and straining ahead, like a runner strains to that finish line. همونطور که پولس میگه که مثل یک دونده‌ای که میدوه به عقب بر نگردم، نگاه توجه نکن، بلکه به جلو، به اون چیزی که در جلوی من هدف اصلیم است که همه ما باید این کار انجام بدیم. He said, I press on to the goal to win the prize for which God has called me heavenward in Christ Jesus. برای خداوندی که مرا فرا خوانده که در عیسی مسیح بدوم و در عیسی مسیح باشم. We find that idea again in Hebrews chapter 12. در عبرانیان باب 12 باز دوباره این رو می‌بینیم که می‌شنویم. He said, since we're surrounded by such a great cloud of witnesses, let's throw off everything that hinders as we run this race. و میگه که وقتی که ما دوندگی رو داری انجام میدیم، در واقع چیزهای اضافی و بارهای اضافی رو از خودمون دور کنیم که بتونیم راحت بدویم. And this is what those ancient Olympians did. They would actually run with no clothing at all. They would throw off everything that hinders so that they could run as fast as they possibly could. زمانی که در قرنتوس این المپیک برگزار میشد در شهر قرنتوس، در واقع اون دونده‌ها تمام چیزهای اضافی رو از خودشون دور میکردن که بتونن راحت بدون و به اون هدف برسن و سریعتر بدون در واقع. And so when he speaks of this great cloud of witnesses, people would come from all over the known world to witness these games, to watch this. There was a stadium right down here that held 15,000 people. و یک استادیوم اون پایین هست که 15,000 نفر رو در واقع جا میگیره و مردم از همه دنیا می اومدن که اون بسیار ورزش‌ها رو تماشا کنن. He would speak in terms that hit the people's ear, and they knew exactly what he was talking about. وقتی که پولس این مثال‌ها اشاره میکنه، مردم میفهمیدن اون زمان که داره راجع به چی صحبت میکنه در واقع. Another thing that was unique to Corinth was the diversity of culture. There were very, very rich and elite people here and very, very poor people here. و یکی از چیزهای دیگه که در کورنتس بود فرهنگا بود. خیلی افراد ثروتمند زندگی میکردن و افرادی که واقعا فقیر بودن. And so there were noble people and there were slaves. مردمی که اسیر بودن، مردمی که خدمتکار بودن و مردمی هم که نه. برعکس آزاد بودن. And they all tried to live together in this messed up place. همه اونا می‌خواستن با هم زندگی کنن دیگه تو این شهری که واقعا میشه گفت شهر سقوط کرده، یه شهری از لحاظ گناه در واقع. And so in 1 Corinthians Paul says to the Jew, I'm like a Jew. پولس توی قرنتیان میگه که وقتی با یهودی هستم، یهودی هستم.
To the Greek, I'm like a Greek. وقتی با یونانیا میشنم یونانی هستم. To the slave, I'm like a slave. و مثل اونایی که اسیر هستن مثل اسیر رفتار میکنن. All for one reason, so that I may win someone to Christ. به خاطر همین کارا رو انجام میدم، این فروتنی رو انجام میدم حتی که یه نفرم بتونه با مسیح آشنا بشه و مسیح رو دریافت کنه. Paul's whole focus was to lead people to Christ. پولس تمرکز پولس بر این بود که افراد رو به سوی مسیح بیاره. And it's an amazing thing to walk these very steps that Paul walked as he did that. شگفت انگیزه که جای قدم‌های پولس پا برداریم و این کار رو انجام بدیم و مردم رو به سوی مسیح بیاریم. How beautiful are the feet of those that bring good news. کلام خدا میگه خوش به حال پاهایی که خبر خوش انجیل رو میرسونن. Amen. Slaves, there would be, prostitutes, there would be rich people, poor people, servants, but this is where the wealthy came to play. و اینجا یک جاییه که حماما و استخرهای عمومی بود که مردم می اومدن اینجا، افرادی که پولدار بودن، ثروتمند بودن، برده، آزاد، این یکی همینجا جمع میشن و مکان عمومی برای حمام بود. When it comes to history of Corinth, Corinth is a very, very old city. وقتی که به تاریخ کورنتوس نگاه میکنیم چون واقعا یه شهر خیلی قدیمی هست. But it's also been built and rebuilt, destroyed and rebuilt many times. ولی باز به طور مرتب هی خراب میشه، هی بازسازی میشه تا افرادی که بهش حمله میکردن یا به هر طریقی که بود. And so it was actually destroyed by the Romans in 186 AD. در سال 180 میلادی در واقع خراب شد توسط رومی ها. And so this lay in ruins for almost 100 years until it was rebuilt by Julius Caesar in 44 AD. به وسیله جولیوس سیزر دوباره در سال 44 AD. 44 AD. اوکی. در سال 44 بعد از میلاد دوباره بازسازی شد و انجام شد، در واقع دوباره این بازسازی رو انجام. And so it's seen many forms, but when Julius Caesar rebuilt this was as grand as anything in Rome. In fact, the agora and this area right here would have been just palatial, just one of the finest public areas in all of the known world at that time. و در اون زمان یه جای مشهور بود رو تمام دنیا که در تمام دنیا مشهور بود و جولیوس سیزر این رو دوباره بازسازی کردن و در واقع. And so we often think that Corinth, as we're looking at it today, was a purely Greek culture, but that's not true at all. It was a very Roman culture. و وقتی بعضی وقتا نگاه میکنیم خب درسته که قرنتوس که از شهرهای یونان هست، ولی شاید بگیم خب فرهنگشون زمان فرهنگ یونانی در واقع بود، ولی در واقع روم بود که اینجا گرفته بود و سلطنت میکرد و فرهنگ اونا به حساب بر بالای این فرهنگ قرار داشت. And so one of the reasons that Paul was vindicated before that judgment scene, before a Roman proconsul, is the fact that he was a Roman citizen. و یکی از چیزایی که در واقع وقتی پولس در مقابل شورای رومیا قرار گرفت گفت که من شهروند روم هستم. And they had him beaten, and then he tells them he's a Roman citizen, which was totally against the law, and Gallio lets him go. و گالیو وقتی شنید که این شهروند رومه دید که خب چطوری میتونی شهروند رومی رو اینجا محاکمه کنم، بعد بهش گفت که برو و رهاش کرد که بره در واقع. So again it speaks to the culture of Corinth and how it was governed by Rome, but surely it was not just purely a Roman culture. It had Greek elements, it had Asian elements, it had every kind of element there was. It was literally just a crossroads of the world. و در زمانی که به حساب رومیا اینجا حکمرانی میکردن و سلطنت میکردن، خب توی هم فرهنگ یونانی، فرهنگ رومی، فرهنگ آسیا، فرهنگ شرق و غرب، یعنی همه چیز قاطی بود در این شهر و مشهور بود و یک نقطه‌ای که بارها اعلام کرد، یک نقطه از دنیا بود که مردم از همه جا می اومدن، یک دروازه بود. And so this agora was actually larger than the one in Rome at the time that Paul was here. That would have been the most public place in all of Corinth, which was about 400,000 people at the time that Paul was here. And so in Acts chapter 18, we know that Paul was reasoning in the synagogue, the Jewish synagogue. It was just right down this street where this column is.
And the Jews became very angry as Paul was telling them that Jesus is God in the flesh. And so they began to drag Paul out of that synagogue and up this road right to the seat of Gallio, the proconsul. در واقع این مکانی که داریم میبینیم یک بازار هست که معروف به آگورا یا به یونانی بهش میگن آگورا. در واقع بزرگتر از بازاری بود که اون زمان حتی در زمان پولس بزرگتر از بازار روم بود و همچنین یک مکان عمومی بود که تو تمام قرنتس همه مثلا این رو میشناختن و افراد اینجا می اومدن و حدود 400,000 نفر تو اون زمان تو اینجا بودن در واقع. و وقتی ما نگاه میکنیم در اعمال رسولان میبینیم که پولس به کنیسه‌ها میرفت، کنیسه‌های یهودی، و اعلام میکرد که مسیح خدای مجسم هست و یهودی‌ها میبینیم که بارها اون رو بیرون میندازن، شاکی میشن، عصبانی میشن، پولس رو میبرن در حضور گالیف که والی اون زمان بود یا فرماندار اونجا و بعد بهش میگه، والی میگه چون کلمات سر شریعت خودتون باید به اون رسیدگی کنید در واقع. In Acts chapter 18, he is vindicated before that council. و اعمال باب 18 اونو بردن دقیقاً تحویل اون شورا دادن و محاکمش کردن. And so the Christians who persecuted Paul actually took him before a pagan judge. و مسیحا در واقع که اونجا بودن اون را بردن پیش اون افرادی که بت پرست بودن. And so we see this, Paul correcting this behavior because they are taking each other one to court outside the church and taking them before a Roman judge. و دقیقاً ما اینو خوندیم اون بالای کوهم که بودیم، در واقع خوندیم که برای همین پولس بهشون میگه که وقتی شماها با هم دعوا دارید به عنوان مسیحی نیای همدیگه رو بدید تحویل افرادی که غیر ایمان دارن در داوری اونها، بذارید یه فرد با حکمت شما رو در واقع کمک کنه. Doing so in the most public way possible. و اونها در واقع مسیحا می اومدن توی جای عمومی در یه داوری بی خدایان یا خدا نشناسان اونجا رو مورد محاکمه قرار میدن. یعنی امروز هم هست ایماندار این کار انجام میدن. گفتیم even though they claim to be Christians, they're still living as pagans. با وجودی که هنوزم ادعا میکنن که مسیحی هستن، رفتارشون مثل غیر مسیحی بود. And so Paul makes another reference to this judgment seat or the seat of judgment. و پولس یک اشاره میکنه به همین داوری که انجام میشد یا اون تخت داوری که صندلی داوری در واقع. In 2 Corinthians 5 and verse 10 he says that we will all stand before the judgment seat of God. در قرنتیان با 5:10 پولس میگه همه ما در واقع نگاه می‌کرد به این طرف، همه ما یه روز در مقابل تخت داوری خدا خواهیم ایستاد. And we will be judged for everything that we did in the body. و میگه که برای تمامی کارهایی که ما در بدن زمینیمون انجام دادیم در واقع مورد داوری خواهد شد. So we're entering an area here just below Ancient Corinth, and this was the site of an enormous theater. The seating capacity was estimated at about 15,000 people. ما اینجا هستیم در واقع در سالن یا جایگاهی که رومیا ساخته بودن برای تئاتر در واقع، و این جایگاه تئاتر تقریبا چیزی حدود 15,000 نفر اینجا جمع می شدن و تئاتر تماشا می کردن. And so in its day this just would have been spectacular, just in full Roman glory. و یک جورایی این جایی بود که جشن می‌گرفتن و یه جوری شکوه و عظمت رومیا رو نشون میداد و جلال خودشون که در اینجا پیاده می‌کردن. و And this speaks a lot about the culture that existed in the time, 50 AD, when Paul was here. This was a very aristocratic place. Not only was it a crossroads of the world, but people with money and power. Alexander the Great came and watched theater performances here, for example. و یک جایی بود، گفتیم که شهر قرنتس جایی که دروازه بود که همه وارد میشونن، از هر جا می اومدن داخل و مردم ثروتمند، مردم فقیر همه اینجا بودن. حتی الکساندر هم حتی اینجا می اومد، یا همون اسکندر که راحت تر بگیم، و می اومدن تئاتر تماشا میکردن. And so in Acts 18 میلادی پولس راجع به این برای ما صحبت میکنه در واقع. In Acts 18 when Paul gets here and he begins to
preach the gospel, he's got people from all of these different cultures believing in Christ and following Christ. وقتی که پولس رسول در واقع اومد به اینجا و موعظه کلام خداوند رو انجام میداد برای افراد زیادی که واقعا کلام خداوند رو شنیدن و ایمان آوردن به عیسی مسیح. And so one thing that we don't often understand about the city of Corinth is that women were not second-class citizens like in Jewish culture. و چیزی که ما در مورد شهر قرنتس میدونیم اینه که خانم ها درجه 2 نبودن در این شهر، بلکه درجه 1 و بالاتر از یک جورایی قرار داشتن. They were people that had influence, they had money, they had power, they held political offices. افرادی بودن که هم ثروت داشتن، هم موقعیت سیاسی، هم در جایگاه و مقام بالایی نشسته بودن در واقع. And so, literally the temple of Aphrodite, a female deity, is being worshipped in pagan ways right up on that hill. و حتی معبدی که در روی کوه هست در واقع معبدی بود که الهه زن که در واقع پرستش میشد و حتی جلوی اون مسائل شهوترانی انجام میدادن. And so as we read Acts 18, we see many of these people come to Christ, including very prominent women here in Corinth. و خیلی از افرادی که در اون زمان بودن در اعمال 18 میشنویم که خیلی ها ایمان آوردن به عیسی مسیح، حتی اون خانم هایی که به حساب در اون کار بودن یا خیلی از اون فاحشه ها، خیلی افراد زیاد. So one of the significant archaeological finds that we have here in Corinth is this particular marker. یکی از کارهای زیبایی که باستانشناسان در واقع پیدا کردن همین نوشته است که اینجا میبینید، یک مارکی که اینجا نوشته شده به زبان This is in Greece, right? به زبان یونانی که عزیزان دارن این فیلمو میگیرن در واقع. And in Romans chapter 16 we read this passage where this is a fellow by the name of Erastus. و در کتاب رومیان باب 16 آیه 23 اسم شخصی رو میبینیم به نام اراستوس که خزاندار شهر هست و اونجا ما میبینیم که این اسم رو نوشتن در واقع. And Erastus was a man who became a follower of Christ. He was the city manager of all of Corinth. He was in charge of all the money, all the treasury, a man of much power and influence. و اراستوس در واقع خزانه‌دار شهر بود و با تمام خزانه‌های چیزهایی که در شهر بود و کارهایی که انجام میشد مسئول اونها بود و خزانه‌داری در واقع انجام میداد و فرد مهمی بود در اون زمان. And so this marker says that this plaza, these stones that we're standing on, it basically says that Erastus laid this plaza in front of this theater at his own expense. و جالب اینه که حالا اینجا نوشته که هست و چیزی که در راجبش صحبت میکنه در مورد اراستوس صحبت میکنه که این جایگاه اراستوس هست که از اینجا مینشست و این تئاتر رو در واقع تماشا میکرد. And so he left his position of power, he left his wealth and became a missionary with Paul and with Timothy. و اون مقام موقعیت خودش و در واقع رها کرد و اومد توی خدمت به مسیح وقتی ایمان آورد، اومد خدمت خداوند رو انجام داد با پولس که میبینیم که همراه هست. And so we know that from Acts 19 where he went to Macedonia with Timothy and Paul to share the gospel. در کتاب در واقع اعمال باب 19 اینو بیشتر میدونیم که وقتی اراستوس همراه پولس و تیموتائوس میرن به شهر به مقدونیه در واقع و اونجا خبر خوش انجیل رو به دیگران میرسونن. And then we also know from the book of 2 Timothy that Erastus went to the city of Ephesus to minister with Timothy in Ephesus. و همچنین میخوانیم که با توی شهر افسوس رفت و اونجا هم خدمت خداوند رو انجام میداد. And so, it reminds me of Jesus saying that whoever has left houses and families and homes and fields and farms would not only receive that back in this life, but tenfold in the life to come. یادم میاد که وقتی عیسی مسیح میگفت که اگر کسی خانه و کاشانه و زندگی خودش خانواده خودش رو رها بکنه و برای من و به خاطر من، نه که برای من، به خاطر اینکه کار من و خدمت ما رو انجام داده، منو بیشتر دوست داشته باشه، بیشتر از آن چیزی که داره پیدا خواهد کرد. And so in the very same way that Jesus tells us to go into all the earth and preach the gospel, teaching and baptizing in the name of the Father and the Son of the Holy Spirit,
This is a perfect example, first century example of someone who heard the gospel when Paul delivered it and then went to share that gospel with others. و این خدمت و فرمان است که عیسی مسیح خداوند در انجیل متی باب 28 آیه 18 به بعد به ما فرمان میده که میگه بروید و همه قوم ها رو شاگرد من بسازید، اونا رو به نام پدر، پسر و روح القدس تعمید بدید، تعلیمشون بدید و من همیشه با شما خواهم بود. و این یک کاری، خدمتی که ما مسئولیت این رو داریم که این کار رو انجام بدیم، مثل اراستوس که خانه و کاشانه و مقام و موقعیت خودش رو رها کرد و وقتی به وسیله پیام پولس در واقع همراه شد و رفت که خدمت خداوند رو انجام بده، این کاری که خدا از همه ما میخواد انجام بده. So we don't know a lot about Erastus's past before he came to Christ, but I can imagine him standing on these stones that he himself had laid, and that inscription right there, looking at this magnificent 15,000-foot theater, and ancient Corinth right there, and then Acra Corinth right up there. This is inspiring to stand here and know that this was where the first gospel was spoken by Paul in this place, and that people heard the truth about Jesus and they came to Christ. وقتی که واقعا روی این سنگ ها وای میسی، آدم یاد اون موقع میفته، زمانی که ارسطوس، فکر کنید که اینجا روی سنگ ها نشسته و این جایگاهی بود که از اینجا تئاتر رو تماشا میکرد، ولی این جایگاهی بود که حقیقت توسط پولس موعظه شد، جایگاهی بود که همونطور میبینید اینجا که تئاتر بود و روی اون قله کوه یا رو سر اون کوه که اون قلعه شهر قرنتس رو به ما نشون میده، شهر قرنتیان در واقع که هم اول دوم قرنتیان هست و جاهای دیگه که آدم وقتی به این نگاه میکنه که چطور تو این قرن اول کلام خدا اینجا حقیقت موعظه میشد و این 15,000 نفری که اینجا نشسته بودن و تماشا میکردن. And that's still happening today. و امروز هم این اتفاق داره میفته و داریم میبینیم. خدا رو شکر. آمین. Amen. And so Paul makes another reference to this judgment seat or the seat of judgment. و پولس یک اشاره میکنه به همین داوری که انجام میشد یا اون تخت داوری که صندلی داوری در In واقع. 2 Corinthians 5 and verse 10, he says that we will all stand before the judgment seat of God. اون قرنتیان با 5 آیه 10 پولس میگه همه ما بر واقع نگاه میکرد به این طرف، میگه همه ما یه روز در مقابل تخت داوری خدا خواهیم ایستاد. And we will be judged for everything that we did in the body. و میگه که برای تمامی کارهایی که ما در بدن زمینیمون انجام دادیم در واقع مورد داوری خواهیم.